خب بریم بچه بعدی هاجی. دین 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 آبوس. اگه ویدیو گرفتن اون واسه وین میشه که اوکی. تا ما اینقدر پرویم هر چی هستن حس باش بفرستم برات ویدیو رو ادیت بزنی من گوشاده میاد واقعا. آره دمت اش تامنیل اوکی. تامنیل یه ویدیو بود برای محسن زده بودم. همون تو سرویس. هر چیزی رو مال اون یکی نکن دیگه. این دعوک بازی ها چی هاجی؟ هاجی کیپ هم میبینید خوشگله. خودم زده بودم برام. یه چند تا کیپ پولی دیگه هم دارم دوستان. حالا این یکی رایگانه ولی یه چند تا کیپ دیگه هم دارم. حالا اونا رو بعدم میذارم انشالله. چی خرید که خود من باور. برو آی هاجی ولی دیفنت کن برده. ببند نوب سگ. برو سمت بد. ولی دوستان آموزش رایگان گرفتن کیپ و اگه ویدیو لایک بگیره میذارم جدا. چی فقط توی تیرکس میتونید بزنید. واقعیه. ایوه ام زدیکس هم در لینک زیر. اولترا ام سی آن تاپ پسن. عباس اومد. میدونم از این ور آخه چی راش میده تو این مپ. نرو بالا میزنم بیریچ ازت بالاتر هایگراند داره باور کن. نفهمیدم هایگرانده. جفتشونم خوردیم اینو ویدیو بعدی. خسته نباشید. خب ولی 2 تا کیل گرفتم آجی. بریم ویدیو بعدی. بریم ویدیو بعدی. نه سلام. عالی هستن داشت مخاطبو داریم. البته اکثر کسی که به ادوارد زیرن همین شکلی هم ناموسن ولی خب ما پاک و صادقیم. خب میگفتم این یه کسایی هستن توی تیرکس که کیپ رایگان میگن یا همون شنل رایگان میگیرن میتونن توی اینجا استفاده کنن یعنی شنلشون برای بقیه نشون داده میشه. آره نشون داده میشه ولی خب من که کیپم اصله اینم کیپ داره ولی من نمیتونم ببینم این کیپش فیکه ولی مال من اصله. آره خب اگه ویدیو زیاد لایک بگیره میذارم آموزششو. ویدیو های پیکسل بگیر. های پیکسل هم به زودی داداش. پینک بده نمیشه رفت متاسفانه. بذار فشار میخورم. تو لطفا پینک بده نمیشه رفت ادوارز بریم اسکای بلاک پلیرش هم 7-8 برابر. من چون خیلی پرو پلیرم باورت نشه به ادوارزش اوکی پلیر داره اسکای بلاکش چقدر نزدیک 18000 تا پلیر داشت. الان های پیکسل روزی چند تا پلیر داره؟ فکر کنم 30000 تا رو داره. آره همون نصف بیشترش برای اسکای بلاکه. چرا اسکای بلاک حالا؟ بودن داره میاد رو بیتش. این بیشترین جایی که تو بیریج میخورم اینه که دارم بیریج میزنم طرف میره بالا. برو پایین. بریم حاجی برو بدشون دهنشون رو بگایم. برو پایین. فورتنایت پیدا میره بالا. چی؟ فورتنایت آنتا هستن. وای خیلی ماد اصلا چی بگم آجیش نمیشه گفت. خیلی لاشی بازی داره. عباس داره میاد یکشون زدم فکر کنم. آره اون یکی فال دمش خوردم افتادم رو بریج. حاجی داره میاد حاجی رکب خورد. بریم بعدی. حاجی دارم میرم رو بدشونو. اوکی من دارم رو بدشونم. بیا اوه بیناموس. اوه حاجی اوه همین
آکوا هم اومد روشون. این آکوا بلو اومد روما یا رفت رونا؟ رفت رونا. پس مهم نیست. من یکشونو زدم این بالا مچپی نرم نمیتونم حاجی فکر کنم بدشونو بزنه. نمیدونم ولی چیزی نیستن که بتونم ما رو بزنم. این در اون حد نیست. حاجی من بالا بدشونم. زدم بدشونو زدم. که بپر چیزی کنم. تمام. اوکی. حله بریم فاینال هم. تموم شد فاینال شد. یک او جفتشون فاینال. یکیشونو فاینال نکردم هنوز. داره با آکوا میجنگه فکر کنم. کجاست؟ عباس تویی؟ بریم آکوا رو هم بزنیم سر رو دیگه. یه دونه بلاک دارم یه آجی منو زد. بزن عباس بزن. تو هم بردی؟ دهن سرویسیونشو کم کرده بودم. یه دونه چی بودش عجب. بریم بریم آکوا هم خورده. TNT دارم. نه خب بهت ندارم. بهت نداره آکوا. رد بهت داره. خب از همون سمت هم بریم ردو میزنیم. گرای اومد. اوه حاجی چی بد داره میره. حاجی گرای داریم یه سمت تو. داریم یه سمت بد. میدونم رفت. زدمش. اوکی داشت بنازم. بیا پشت سرم بریم. خب الان چیامون گرای مونده و و از این ور بریم. آکوا بغل آکوا گرایه. آره میدونم. بریم گرایی بزنیم. حتی یه لوت یه ریز. اوه حاجی چیزاشو مونده. به نازم چقدر لوت داشت. بدونه چیزم زیرم میخرم. اوه همین اونجاست. خب داشت میگو دیگه. گفتم موقع که دیدم زدمش. بوده چطوری منو زد؟ من هیچ پر بود با 2 تایت کلا. داشت تو ویدیو معلوم میشه. جل خب زدتت. نه خب فالمش بود. جونت کم بوده پس. چه پرکتیس ها رو نمیذاری تو ویدیو؟ چه فایت ها رو بذار آجی حالا نمیخوام تو ویدیو بگم ولی حاجی بردمش به فای جوری زدمش. آره بریم. آره گریش گرفت گفتم ولش کن داشت. بخاطر همین تو ویدیو نمیذارم دوستان. نمیخوام رفیقمو خراب کنم. آره بخاطر همین نمیذارم. این که اینطوری حرف میزنی از این که اگه منو برده بودی بیشتر داره فشار. ببخشید. شوخی میکنم. حق رو بگوید حتی اگر به ضرر شما باشه. اوه اعتراف. چه حرف جالبی میزنی عزیزم. بیا فعلا پشت سرم با هم دیگه بریم گرایی بزنیم. عربی اگه روشهای دیگه نمره نمیدونم. آره داشتیم یه ریاضی معذرت. اونا رو بردار ویدیو رو بردار. ریاضی چند 11 داشت اینو ول کن دیگه ریاضی. آره بهش مهم نیست. داشت اینا رو تو ویدیو داشت کارنامه من پابلیکه داشت. آره کارنامه من تو سرور پابلیکه. آره داشتم همه چیز پابلیکه. آره مثل تو کارنامه من پابلیکه تو. حاجی اینا رو گشاده میاد اصلا ادیت کنم میذارم همه رو مهم نیست حاجی. اوکی بز باش. آجی ترپ شدم. شوخی میکنم. من ادیت کنم که فردا جوک میشی. نه ولی جدا عباس همین امیر سفیزگی رفیقمه. شوخی میکنیم چیزی میگیم تو ویدیو. کلام خواستم بدونی عباس داشت بیا. اوکی دارم. تو الان 5 بار اومدم بود شد. حاجی بدشو میتونستم بزنم. میزدیم. نتونستم دیگه. بیا میتونستم یعنی میتونستم عزیزم. این گول چطوری دستم؟
گل دستته گل برای آره باور کن بیا بهت نشون بدم کی داره این بالا طرف او خریدار تیر میزن حاجی فقط گرای مونده این از این گلی که دستمه میشه نتیجه گرفت چه نتیجه بگم بگو داشت تیرکسمان بهترین و متنوع ترین سرور ایران با گیم های بسیار متنوع مانند بدوارد سوروایوال اسکایبلاک داشت تبلیغ میکنی با ویپیس قوی بدون لگ و ولی نداشت منظورم اینه که من تونستم گلو بکنم از رو زمین گلو کندم تیرکسمان عالیه نه داشت تیرکسمان عالیه ولی بهترین سروری که تو زندگیم رفتم سرور پلی اولترا ام سی داتایار بود خیلی سرور خفنی بود اصلا آره چی یکی از بهترین سرورهای زندگیم بود حالا دوباره در حالا انشالله چیز شه دوباره ازش ویدیو میذارم آره وقت نمیکنم سرورش برم ولی خب میرم آره جهت منیجر شدن عدد 1 را بایدیم اصلا هم اولترا ام سی برای لغو عدد 11 را ارسال کنیم اف شد اسپانسرم میخوام جدا برای سرور اولترا ام سی ولی خب نیست یکی میشد اسپانسر اون گیمینگ هنوز داره پیام میده میگه برای جلوگیری از مسدود شدن سرویس خود وی پی اس نداریم که حاجی یکی 100 تومن بود اسپانسرمون هم میشد بازم میزدیم حاجی این چیز شد اینویز شد بیناموس اینویز شد بیا بریم عباس بیا بریم اینویز چی؟ پرش خریده چی بریم الان میره رو بیس تو برو من برم تو برو من اینجا اوکی داشت آره تو برو من اینجا بیناموس وای بیناموس رو نگاه وای حاجی با تیر کمون زد منو تورم که خوردی حاجی خیلی چیزه هرات خریده شاک خریده عجیب اینم ریکانکت شد یارش حاجی یه نفره نمیتونیم بزنیم نه حاجی وزن خرابه دنسه ما پرو اینا خب میگفتم با صدام داری؟ وای وای خودش رو وید کرد برای چی؟ کسخله نمیدونم حاجی یه ایده ای زد به سرم میدونی چی؟ تو هی برو باش فایت بده من از وسط مپ بیرم رو بدش اوکی؟ استراتژی از این بهتر نیست ناموسم میگم آره نفهمیدم چی گفتی ولی اوکی تو هر دفعه برو رو بدش از یه راه داریم میریم اونم از یه راه داریم میاد ولی من از راه وسط میرم فهمیدی انشالله اینو 2 نفره نمیتونیم بزنیم چه نه خب سرگرمش کن نذار بیاد اگه سرگرمش کنی منم نداشت جدا استراتژی عالیه اصلا 2 ساعت فکر کردم باور کن وسط میرم من دلم میخواد بریج بزنم ولی چون خیلی نتم عالیه بریج نمیزنم بهونه هم نیست باور نت تالیه دستات داره من یه زمانی بریج میزدم اصلا خدای بدوز جلوش کم میورد وای بیناموسو نگو حاجی اومد رو به همون نقشه منو داره حاجی همون نقشه آره همون نقشه منو پیاده کرد خیلی نمیتونم برگردم وایت کن خودت رفتم الان بهشون میزنم تو هم از اون ور زدی؟ اوکی دارم میرسم خیلی بی‌ناموس حاجی خوشو وایت کرد حاجی چی حاجی روبرومونه ها اینا چرا 2 نفرن وای مادر چیز
ناناز منو انداخت پایین با چیز. فینال کیل کردی؟ پشمام منطقی دو. بیا داشت شمشیر نخر، بیا شمشیر بهت بدم. بیا حاجی فقط چیز میخوام. بریم حاجی. آخ ماشاءالله عالی هستن. نت داشتم پرید. پینگ آن 600. اوه جی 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 let's go fucking there. easy win حاجی، اصلا easy win. خب امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه دیگه. بالاخره آره دیگه یه دست به دیگه هم رفتیم. تا ویدیو بعد خدا نگهدار.